بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بی اندازه مهربان نهایت باره. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. با برکت است ذاتی که پادشاهی به ید اوست و او بر همه چیز تواناست، آنکه مرگ و زندگی را آفرید تا شما را بیازماید که کدام یک از شما از روی عمل و کاری که انجام میدهید بهتر هستید و او صاحب قدرت منعی و آمرزگار است. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. او که 7 آسمان را طبقه طبقه آفرید، در آفرینش خدای رحمان هیچ تفاوتی نمی بینی. پس باری دیگر نگاه کن، آیا شگافی یعنی خللی را می بینی؟ ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. و باز نگاه را برای بار دوم برگردان، نگاهی تو به سوی تو ناکام و خسته باز می گردد. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. و حقا که آسمان دنیا را با چراغ‌ها آراستیم و آنها را رانندگان شیاطین گردانیدیم و برای ایشان عذاب دوزخ را آماده ساختیم. وللذین كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصیر. و برای کسانی که به پروردگار خیش کافر شدند، یعنی از پروردگار خیش انکار کردند، عذاب دوزخ است و چی بد جای بازگشت است دوزخ. اذا القوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. چون در آن انداخته شوند بانگ ناهنجاری را از دوزخ می شنوند در حالی که می جوشد. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. نزدیک است از شدت خشم بکفد. هر زمانی که گروهی در آن انداخته می شود، نگهبانان دوزخ از ایشان می پرسند آیا بیم دهنده و شما نیامده بود؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. ایشان در جواب میگویند بله، یقینا بیم دهنده برای ما آمده بود، ولی ما او را تکذیب کردیم و گفتیم خداوند هیچ چیزی را نازل نکرده است، شما نیستید مگر در گمراهی بزرگی. وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعیر. و میگویند اگر در دنیا گوش فرا میدادیم یا تعقل میکردیم حالا در زمره اهل دوزخ نمی بودیم. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعیر. آنگاه با گناهان خود اعتراف کردند، دوزخیان از رحمت الهی دور باشند. ان الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة واجر كبير. بیگمان برای کسانی که از پروردگارشان غایبانه میترسند آمرزش و پاداشی است بزرگ. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. سخن خود را پنهان سازید یا آن را آشکار گویید،
بیگمان خداوند در هر حالی به آنچه در سینه ها است آگاه می باشد. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. آیا کسی که مخلوقات را آفریده است از احوالشان آگاهی ندارد، در حالی که او از اسرار دقیق با خبر و به هر چیز آگاه است؟ هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإلیه النشور. اوست که زمین را برای شما نرم و هموار گردانید، پس در نواحی آن بروید و از روزی که در آن تعبیه شده بخورید و به سوی اوست رستاخیز. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. آیا از کسی که پادشاهی او در آسمان است ایمن شده اید که شما را در زمین فرو برد پس ناگاه زمین بلرزه افتد؟ ام امنتم من في السماء ان يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. آیا از کسی که پادشاهی او در آسمان است ایمن شده اید که بر شما طوفانی را از سنگریزه بفرستد؟ پس به زودی میدانید که چگونه بود بیم من. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. و بیگمان کسانی پیش از آنها حق را تکذیب کردند، پس چگونه بود قهر و ناخشنودی من. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. آیا به سوی مرغان بالگشاده بالای سر خود ندیده اند، مرغانی که بال خود را باز و جمع می کنند؟ نگه نمی دارد ایشان را مگر خدای مهربان، بیگمان او به هر چیز بیناست. أَمَّنْ هَذَا الَّذِي هُوَ جُندٌ لَّكُمْ يَنصُرُكُم مِّن دُونِ الرَّحْمَٰنِ إِنِ الْكَافِرُونَ إِلَّا فِي غُرُورٍ. آیا کیست آن که لشکر شما باشد و در برابر عذاب خداوند رحمان شما را مدد کند؟ کافران نیستند مگر در فریب اوهام خویش. أَمَّنْ هَذَا الَّذِي يَرْزُقُكُمْ إِنْ أَمْسَكَ رِزْقَهُ بَل لَّجُّوا فِي عُتُوٍّ وَنُفُورٍ. آیا کیست آن که به شما روزی بدهد اگر خداوند روزی خود را از شما باز دارد؟ نه خیر، بلکه ایشان در سرکشی و فرار از حقیقت لجاجت می‌ورزند. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى من يمشي سويا على صراط مستقيم. پس آیا کسی که به رو می افتد و با لغزش راه می رود رهیابتر است یا کسی که با قامت رسا به راه راست به رفتار خود ادامه می دهد؟ قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قلیلا ما تشکرون. بگو اوست که شما را از عدم آفرید و برای شما گوش، چشمها و دلها قرار داد. اندک است شکرانی که شما در برابر آن می کنید. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. بگو اوست که شما را در روی زمین پراگنده ساخت و باز به سوی او جمع کرده می شوید. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. میگویند این وعده چی وقت به سر می رسد اگر راست گویید؟ قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. بگو علم آن صرف نزد خداست
و من صرف بیم دهنده آشکارم. فلما رأوه زلفة سیئت وجوه الذین كفروا وقیل هذا الذی کنتم به تدعون. پس چون آن وعده الهی را نزدیک بینند، روحهای کافران زشت و در هم کشیده می شود و به ایشان گفته می شود این است همان چیزی که تقاضای آمدن آن را می کردید. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. بگو آیا چی نظر دارید؟ اگر خداوند مرا و آنانی را که با من هستند هلاک سازد یا بر ما مرحمت کند، پس کیست که کافران را از عذاب دردناک نجات دهد؟ قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. بگو او خداوند رحمان است، با او ایمان آوردیم و بر وی توکل نمودیم، پس به زودی در خواهید یافت که چی کسی در گمراهی آشکار است. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. بگو آیا چی نظر دارید؟ اگر آب مورد استفاده شما به زمین فرو رود، پس کیست که آب صاف و جاری را در دسترس شما قرار دهد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بی اندازه مهربان نهایت با رحم. نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون. نون، قسم به قلم و به آنچه می نویسند، تو به فضل پروردگار خود دیوانه نیستی. وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونٍ. و بیگمان برای تو پاداش همیشگی است. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. و حقا که تو بر مرتبه بزرگ اخلاق قرار داری. فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ بِأَيِّكُمُ الْمَفْتُونُ. پس به زودی خواهی دید و خواهند دید که به کدام شما دیوانگی عارض شده است. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. بیگمان پروردگار تو به این داناتر است که چی کسی از راه او گمراه شده و او به حال رهیابها نیز داناتر است. فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون. پس تکذیب کنندگان را اطاعت مکن، آنهایی را که دوست دارند اگر نرمش کنی تا ایشان نیز نرمش کنند. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين. و اطاعت مکن از هر بسیار قسمخور ذلیل، بسیار عیبجوی، سخنچین، بسیار منع کننده خیر، متجاوز گناهکاری، زشت خوی جفاکاری و بعد از همه اینها حرامزاده را که چون از دارایی و فرزندانی برخوردار است. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. وقتی که آیات ما بر او خوانده شود میگوید اینها افسانه های پیشینیان است. سنسمه على الخرطوم. به زودی بر بینی او داغ می نهیم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليسرمنها مصبحين ولا يستثنون.
بیگمان ما ایشان را آزمودیم طوری که صاحبان باغستان را آزموده بودیم، چون سوگند خوردند که میوه‌های آن باغ را صبحگاهان میچینند و استثناء نکردند، یعنی انشاءالله نگفتند. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. پس شبانگاه که ایشان در خواب بودند از جانب پروردگارت آفتی بر آن باغ نازل گردید. فاصبحت كالصريم. پس به مانند زمین سیاهی در آمد که گویی در آن هیچ کس نبود. فتنادوا مصبحين ان اغدوا على حرثكم ان كنتم صارمين. صبحگاهان یکدیگر را صدا زدند که وقت به سوی کشتزار خود بروید اگر میوه‌چین هستید. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. پس به راه افتادند در حالی که با یکدیگر آهسته سخن میگفتند که متوجه باشید که امروز هیچ مسکینی با شما داخل باغ نشود. وغدوا على حرد قادرين. بامدادان با عزم قوی مبنی بر جلوگیری از ورود مستمندان به چیدن میوه رفتند، میپنداشتند که بر این کار توانی دارند. فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. ولی چون باغ را به آن حال دیدند گفتند بیگمان باغ را گم کرده ایم، بلکه ما از این نعمت محروم شده هستیم. قال اوسطهم الم اقل لكم لولا تسبحون. بهترین شخصیتشان گفت آیا به شما نگفتم که ای کاش خدا را با پاکی یاد کنید، یعنی بگویید اگر خدا بخواهد چنین و چنان میکنیم. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. گفتند پاک است پروردگار ما، واقعا ما ستمگار بودیم. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. سپس بعضشان روی به بعضی دیگر کردند، یکدیگر را ملامت قرار دادند و گفتند ای وای بر ما، یقینا سرکش بودیم. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون. شاید پروردگار ما بهتر از آن باغ را به جای آن به ما بدهد، بیگمان ما به سوی پروردگار خود رو آورنده ایم. كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. چنین است عذاب دنیا، اما عذاب آخرت بزرگتر است اگر می دانستند. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. بیگمان برای پرهیزگاران نزد پروردگارشان بهشت‌های سرشار از نعمت هاست. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. پس آیا مؤمنان را مساوی با گناهکاران قرار دهیم؟ ما لكم كيف تحكمون. شما را چی شده؟ چی گناه داوری میکنید؟ ام لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون. آیا برای شما کتابی است که از آن میآموزید که در آن آمده باشد آنچه را شما پسند میکنید از آن شماست؟ ام لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون. یا از ما تعهداتی نیرومندی تا روز قیامت دارید بر اینکه هرچه بخواهید از آن شما باشد؟ سلهم أيهم بذلك زعيم. از ایشان بپرس کدام یکیشان بر این امر ضامن است؟ ام لهم شركاء
فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقین. یا ایشان با خدا شریکانی دارند، پس شریکان خود را بیاورند اگر راست میگویند. یوم یکشف عن ساق ویدعون إلی السجود فلا یستطیعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. روزی که پاچه از ساق برزده می شود و به سجده فرا خوانده می شوند ولی توانایی آن را ندارند، در حالی که چشمانشان از فرط شرمندگی پایان افتاده و ایشان را خواری فرا گرفته است. واقعا پیش از این به سجده فرا خوانده می شدند در هنگامی که سالم بودند، یعنی توان عبادت را داشتند، با آن هم از سجده به پروردگار خیش خودداری می کردند. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. پس مرا بگذار و کسانی را که این حکم خدا را تکذیب می کنند تا ایشان را به سزایشان برسانم. ایشان را از راهی که نمی دانند درجه و درجه به سوی عذاب خواهیم کشاند. و املی لهم این کیدی متین. و به ایشان مهلت خواهم داد، واقعا تدبیر من محکم است. ام تسألهم اجرا فهم من مغرم مثقلون. یا از ایشان مزدی می خواهی که از این تاوان سنگین بار می شوند؟ ام عندهم الغیب فهم یکتبون. یا اسرار غیب نزد ایشان است که آن را می نویسند؟ فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكذوم. پس منتظر حکم پروردگار خود باش و مانند صاحب ماهی یعنی یونس مباش آنگاه که دعا کرد و او بسیار دلتنگ بود. لولا تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. اگر نعمت پروردگارش به سر وقتش نمی رسید به بیابان افکنده می شد در حالی که او نیکوهیده می بود. فاجتباه ربه فجعله من الصالحین. ولی پروردگارش او را برگزید و او را از صالحان گردانید. وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ. واقعا نزدیک بود که کافران تو را با چشمهای خود آسیب برسانند، چون قرآن را شنیدند که تو می‌خواندی و گفتند او واقعا دیوانه است. وما هو إلا ذكر للعالمين. در حالی که نیست آن مگر پندی برای همه جهانیان. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بی اندازه مهربان نهایت با رحم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. روزی واقع شدنی یعنی قیامت. چیست آن روزی واقع شدنی و چی چیز تو را آگاه گردانید که آن روزی واقع شدنی چیست؟ كذبت ثمود وعاد بالقارعة. قوم ثمود و عاد روز کوبنده یعنی قیامت را تکذیب کردند. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. اما ثمود به وسیله صاعقه هلاک شدند. وأما عاد فأهلكوا بريح
صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية. و اما عاد به وسیله تندباد سرد و سرکش هلاک شدند که آن را 7 شب و 8 روز قاطعانه بر ایشان برگماشت. پس تمام آن مردم را در مسیر آن تندباد می دیدی که دراز بر روی افتاده اند، گویا ایشان همچون تنه های درختان خرمای از بیخ کنده می باشند. فهل ترى لهم من باقیه، پس آیا از ایشان کدام کسی را می بینی که زنده باقی مانده باشد؟ وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئه، و فرعون و کسانی پیش از او و مردم شهرهای زیر و رو شده خطاهای بزرگی را مرتکب شدند. فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية، ایشان فرستاده پروردگار خود را نافرمانی کردند، بنابر آن خداوند ایشان را به گرفتن بسیار سختی گرفتار ساخت. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. واقعا ما هنگامی که آب بنای سرکشی گذاشت شما را در کشتی برداشتیم تا آن واقعه را برای شما مایه عبرتی بگردانیم و گوشهای شنوا آن را به خاطر بسپارند. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية. و چون به یک بارگی در سور دمیده شود و زمین و کوهها از جا برداشته شوند ناگاه به یک بارگی به هم کوبیده شوند، پس در آن روز همان واقعه بزرگ واقع می شود و آسمان شکافته می شود و آن در آن روز سست می گردد. والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ 8. و فرشتگان بر کنارهای آن قرار گیرند و 8 فرشته در آن روز عرش پروردگار تو را بر بالای خود حمل کنند. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. در آن روز به پیشگاه خداوند پیش کرده می شوید و از اسرار شما چیز مخفی نمی ماند. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. پس آنکه نامه اعمال او به دست راست او داده شود میگوید اینک نامه مرا بگیرید و بخوانید. اینی ظننت انی ملاق حسابیه. من یقین داشتم که حتما به حساب اعمال خود روبرو می شوم. فهو فی عیشة راضیه فی جنت عالیه. پس او اکنون در زندگی کاملا قناعت بخشی قرار می گیرد در بهشتی برین. قطوفها دانیه کلوا واشربوا هنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیه. میوه های آن به دسترس قرار دارد، به آنها گفته می شود بخورید و بنوشید گوارا به پاداش آنچه در روزهای گذشته
یعنی در دنیا انجام دادید. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه. و اما کسی که نامه اعمال او به دست چپش داده می شود می گوید ای کاش نامه اعمال من برایم داده نمی شد. ولم أدر ما حسابيه. و ای کاش هرگز نمی دانستم حساب من چیست. يا ليتها كانت القاضية. ای کاش مرگ به من خاتمه بخشنده می بود. ما أغنى عني ماليه. ثروت من چیزی از عذاب را از من دفع نکرد. هلك عني سلطانيه. قدرت من از بین رفته است. خذوه فغلوه ثم الجحیم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. به مأموران دوزخ گفته می شود او را بگیرید، زنجیر پیچ کنید، سپس او را به آتش کباب کنید، بعد او را در زنجیری که درازی آن 70 گز است درکشید. إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. بیگمان او چنان بود که به خداوند بزرگ ایمان نمی آورد و به طعام دادن مسکین مردم را تشویق نمی کرد. بنابراین امروز در اینجا او را غمخواری نیست و نه طعامی دارد جز از چرک و خون که آن را هیچ کسی جز خطاکاران نمی خورد. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول کریم. پس قسم می خورم به آنچه می بینید و آنچه نمی بینید که واقعا این کلام رسول صاحب مکرمتی است، فرستاده بزرگوار. وما هو بقول شاعر قلیلا ما تؤمنون ولا بقول کاهن قلیلا ما تذکرون. و این هرگز گفتار شاعری نیست، اندکی است آنچه شما ایمان می آورید، و نه هم گفتار کاهن است، اندکی است آنچه شما پند می گیرید. تنزیل من رب العالمین. کتاب نازل شده است از جانب پروردگار عالمیان. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين. هرگاه پیامبر بر ما بعضی از سخنان را برمی بست بیگمان از دست راست او می گرفتیم، سپس شاهرگ قلب او را قطع می کردیم، پس هیچ کس از شما نبود که از او حمایت کند. و انه لتذکرة للمتقین. بیگمان این قرآن پندی است برای پرهیزگاران. و انا لنعلم ان منکم مکذبین. و ما یقینا می‌دانیم که بعضی از شما تکذیب کننده آن هستید. و انه لحسرة علی الکافرین. و بیگمان قرآن مایه حسرتی است برای کافران. و انه لحق الیقین. و بیگمان این سزاوار یقین است. فسبح باسم ربک العظیم.
پس نام پروردگار بزرگ خود را به پاکی یاد کن. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بی اندازه مهربان، نهایت با رحم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج. سوال کننده از عذابی پرسید که حتمی واقع شده نیست، عذابی که برای کافران آماده شده است و هیچ دفع کننده ندارد، عذابی که از جانب خدای صاحب مرتبه های بلند است. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فرشتگان و روح به سوی او بالا می روند در روزی که مقدار آن 50,000 سال است. فاصبر صبرا جمیلا. پس صبر نما صبری نیکو. إنهم يرونه بعيدا ونراه قریبا. بیگمان آنها آن روز را دور می پندارند ولی ما آن را نزدیک می بینیم. یوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن. روزی که آسمان چون فلز گداخته گردد و کوهها چون پشم رنگین متلاشی می گردند. ولا يسأل حمیم حمیما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه. و هیچ دوست غمخواری از حال دوست غمخوار نمی پرسد. در حالی که یکدیگر را می بینند، مجرم آرزو می کند که فرزندان خود را در برابر عذاب آن روز فدیه بدهد، همسر خود، برادر خود و نزدیکانی که او را پناه می دادند. ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى. و حتی همه کسانی را که در روی زمین هستند به حیث تاوان بدهد تا باشد که آنها او را از عذاب آن روز نجات دهند. نه، هرگز چنین نمی شود. این آتش شعله‌ور است که پوست دست و پا را برمی کشد. تدعو من ادبر و تولا و جمع فاوعا. و کسی را که از حق رو گردانیده و اعراض می کرد فرا می خواند و نیز کسی را که ثروت می اندوخت و باز ذخیره می کرد. این الانسان خلق هلوعا اذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. بیگمان انسان ناشکی با و حریص آفریده شده، چون شری به او برسد ناله و زاری و بیتابی کننده است و چون خیری به او برسد شدیداً بازدارنده است، مگر نمازگزاران، آنانی که بر نماز خود مداومت ورزیده اند و آنانی که در اموالشان حق معلوم است برای سوالگر و محروم یعنی کمروزی. والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. و آنانی که روز جزا را باور دارند و آنانی که از عذاب پروردگارشان بیمناکند. این عذاب ربهم غیر مأمون. واقعا عذاب پروردگارشان غیر قابل ایمنی است. والذین هم لفروجهم حافظون
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. و آنانی که از آمیزش جنسی خودداری می کنند مگر با زنان خویش یا زنانی که مالک آنها هستند، ایشان به این عمل خویش ملامت نیستند. پس کسانی که جز این با زن دیگری بخواهند آمیزش جنسی کنند هم ایشانند تجاوزگر. والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذین هم بشهاداتهم قائمون والذین هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون. و کسانی که امانتها و پیمانهای ذمه خویش را رعایت می کنند و آنانی که به گواهی هایشان استوارند و آنانی که بر نماز خود پاسدارند هم ایشانند در باغستانها به عزت به سر میبرند. فما للذین كفروا قبلك مهطعین عن الیمین وعن الشمال عزین. پس چی شده است کافران را که به سوی تو از راست و چپ گروه گروه می شتابند؟ أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم كلا إنا خلقناهم مما يعلمون. آیا هر یک از ایشان طمع دارد که در بهشت سرشار از نعمت داخل کرده شود؟ هرگز نه، بیگمان ایشان را از آنچه خود می‌دانند آفریده ایم. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين. پس قسم به پروردگار طلوعگاه ها و غروبگاه ها که ما یقینا تواناییم بر این که بهتری از ایشان را به جایشان آوریم و هرگز کسی بر ما پیشی گرفتن نمیتواند. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. پس ایشان را بگذار تا در گفتار باطل فرو روند و بازی کنند تا آنکه بر روزی که برایشان وعده شده است روبرو شوند. يوم يخرجون من الأجداث فراعا كأنهم إلى نصب يوفضون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون. روزی که از گورها شتابان برآیند گوی ایشان به سوی شاخصهای نصب شده میدوند در حالی که چشمان ایشان پایان افتیده و ذلت سراپایشان را فرا گرفته. این همان روزی است که به ایشان وعده شده بود. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بی اندازه مهربان نهایت با رحم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. بیگمان نوح را به سوی قومش فرستادیم و به وی گفتیم که قوم خود را بیم بده پیش از اینکه عذاب دردناکی به سراغشان بیاید. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. گفت ای قوم من
بیگمان من برای شما بیم دهنده آشکارم. شما را به این هشدار می دهیم که خدا را پرستش کنید و از او بترسید و مرا اطاعت کنید تا برای شما از گناهان شما بیامرزد و تا وقت معین شما را مهلت دهد. به یقین چون مدت مقرره الهی فرا رسد به تأخیر نمی افتد اگر شما می دانید. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. نوح گفت پروردگارا من قوم خود را شب و روز دعوت کردم اما ایشان را دعوت من جز فرار از حق چیزی نیفزود. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. و من واقعا هر باری که ایشان را دعوت کردم تا آنها را بیامرزی انگشتان خود را در گوشهای خود قرار دادند، جامه‌های خود را به سر کشیدند و بر کفر خیش اصرار ورزیدند و با سرسختی به تکبر خیش دوام دادند. ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. و باز هم من ایشان را علنا دعوت کردم، سپس به ایشان هم آشکارا و هم پنهانی و محرمانه اعلام داشتم. به ایشان گفتم که از پروردگار خود آمرزش بخواهید، بیگمان وی بسیار آمرزنده است. به شما از آسمان باران پی در پی می فرستد و شما را به اموال و فرزندان مدد می کند و برای شما باغستانهای اعطا می کند و برای شما جویبارهای پدید می آرد. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. شما را چی شده است که نمی خواهید برای خدا عظمت قائل شوید، در حالی که شما را به مراحل گوناگونی آفریده؟ آیا نمی بینید که چطور خداوند 7 آسمان را طبقه طبقه آفرید و ماه را در آنها نوری گردانید و آفتاب را چراغی گردانید؟ والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. و خداوند شما را به حیث رویدنی از زمین رویانید، سپس شما را در آن باز می‌گرداند، باری دیگر شما را به گونه بیرون می‌کند. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. و خداوند زمین را برای شما فرش گردانید تا راه‌های گشاده را از آن بپیمایید. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا. نوح گفت پروردگارا ایشان مرا نافرمانی کردند و کسی را پیروی کردند که مال و اولاد او جز زیان چیزی برایش نیفزود. ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
دسیسه بزرگی را طرح کردند و با یکدیگر گفتند خدایان خود را هرگز ترک نگویید، نه ود را و نه سوعا را و نه یغوث و یعوق و نصر را، هیچ کدام آنها را نگذارید. وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. و مردم بسیاری را گمراه کردند و به ستمگاران جز گمراهی میفزایید. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. از سبب گناهانشان در طوفان غرق گردانیده شدند، سپس در آتش در آورده شدند، پس جز خدا برای خود مددگاری نیافتند. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين دیارا. نوح گفت پروردگار من، از کافران هیچ کس را هم بر روی زمین مگذار. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. واقعا اگر کسی از آنها را بگذاری، بندگان تو را گمراه می کنند و جز نسل بدکار و ناسپاس بار نمی آورند. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. ای پروردگار من، پدر و مادر من را بیامرز و نیز کسی را که به حیث مسلمان به خانه من داخل می شود و همه مردان مؤمن و زنان مؤمن را و به ستمگاران جز هلاکت میفزا. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بی اندازه مهربان، نهایت باره. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. بگو به من وحی شده است که گروهی از جن به قرآن گوش فرا دادند و گفتند بیگمان ما قرآنی شنیدیم بس شگفت که به راه راست هدایت می کند، پس به آن ایمان آوردیم و بعد از این هرگز کسی را به پروردگار خود شریک نمیاریم. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. و یقینا بلند است مقام پروردگار ما، نه همسری گرفته است و نه پسری. أنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. و این که نادانهای ما درباره خدا واقعا سخنان نامناسبی می گفتند. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. و ما چنین گمان کرده بودیم که انس و جن هرگز بر خدا دروغی نمی‌بندند. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. و واقعا بودند مردانی از انسانها که به مردانی از جنها پناه می بردند، پس به سرکشی آنها افزودند. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. و ایشان واقعا گمان می کردند همان گونه که شما گمان می کردید، خداوند هرگز کسی را بر نمی انگیزد. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. و ما به آسمان تماس گرفتیم، پس آن را پر از پاسبانهای محکم و ستارگان فروزان یافتیم.
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. و ما به جاهای برای شنیدن اخبار از آسمان می نشستیم، ولی اکنون کسی که گوش فرا دهد برای خود ستاره فروزانی را در کمین می یابد که او را نشانه قرار می دهد. وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. و ما واقعا نمیدانیم که آیا برای ساکنان زمین شری در نظر است یا پروردگارشان واقعا خواسته است ایشان را رهیاب کند. وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. و ما دریافتیم که بعضی از ما صالحند و بعضی از ما غیر آن، و ما بودیم که براهای گوناگونی قرار داشتیم. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. و ما بر این باور داریم که هرگز خدا را در زمین مغلوب ساختن نمی توانیم و نه هم با فرار می توانیم او را مغلوب سازیم. وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا. و ما چون هدایت قرآن را شنیدیم به آن ایمان آوردیم، پس هر کی به پروردگارش ایمان آورد نه از نقصانی می ترسد و نه هم از سختی. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. و واقعا بعضی از ما مسلمانند و بعضی از ما ستمگار، پس کسانی که مسلمان شدند هم ایشانند که راه راست را برگزیدند. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. و اما ستمگاران ایشان هیزم دوزخند. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. و این را نیز دریافتیم که اگر ایشان به راه راست استقامت کنند یقینا ایشان را به آب فراوانی سیراب می کنیم تا ایشان را در آن بیازماییم، و کسی که از ذکر پروردگارش رو برتابد او را به عذاب شدید می افکند. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. و این نیز وحی شده است که مساجد از آن خداست، پس با خداوند کسی دیگر را نیایش مکنید. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. و این که چون بنده خدا برخاست تا خدا را پرستش کند نزدیک بود بالای او بر سر هم بریزند. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. بگو من صرف پروردگارم را می پرستم و هیچ کسی را با او شریک نمی سازم. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. بگو من این توان را ندارم که به شما ضرری برسانم و نه هم شما را رهیاب ساخته می توانم. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. بگو هیچ کسی مرا از عقوبت خداوند اگر او را نافرمانی کنم نجات دادن نمی تواند و از غیر او پناهگاهی نمی یابم.
إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. و جز ابلاغی از جانب خدا و رساندن پیام‌های او کاری دیگری از من ساختن نیست و کسی که خدا و پیامبر او را نافرمانی کند بیگمان برایش آتش دوزخ است، در آن همیشه و به گونه ابدی میمانند. حتی اذا رأوا ما یوعدون فسیعلمون من اضعف ناصرا و اقل عددا. تا چون چیزی را که به ایشان وعده داده می شود ببینند، به زودی خواهند دانست کیست که از لحاظ یاری دهندگان ضعیفتر است و از نگاه عدد کمتر. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. بگو نمیدانم چیزی یعنی عذابی که به شما وعده داده می شود وقت آن نزدیک است یا پروردگار من برای آن مهلت قرار می دهد، یعنی آن را مدتی به تعویق می اندازد. عالم الغیب فلا یظهر على غیبه احدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا. او که دانای غیب است پس بر اسرار پنهانی خود هیچ کس را آگاه نمی سازد مگر کسی از رسول را که پسند نماید. پس در این حال از پیش روی و پشت سر او پاسدارانی مقرر می گرداند تا روشن گرداند که آیا واقعا پیامهای پروردگار خیش را رسانده اند و به آنچه پیرامونشان قرار دارد احاطه دارد و همه چیز را از روی شمارش احصایه گرفته است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بی اندازه مهربان نهایت بارش. یا ایها المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفه او انقص منه قلیلا او زد علیه ورتل القرآن ترتیلا. ای جامه بر خود پیچیده، به شب هنگام برخیز مگر پاره از آن، نصفش را یا اندکی از آن را کم کن یا چیزی بر آن بیفزای و قرآن را با تأنی و تأمل بخوان. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. بیگمان ما به زودی بر تو سخن سنگین را القا می نماییم. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. براستی برخاستن شب برای عبادت گام سخت استوار و سخن بس پایدار است. إن لك في النهار سبحا طويلا. بیگمان برای تو در روز مشغله و آمد و شد دامنه‌دار است. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتیلا. نام پروردگارت را یاد کن و تنها با او دل ببند. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. اوست پروردگار مشرق و مغرب، جز او معبودی نیست، پس او را کارساز خود بگیر
و بر آنچه میگویند صبر کن و به نحو شایسته از ایشان دوری گزین و مرا با تکذیب کنندگان صاحب نعمت تنها گذار و ایشان را اندکی مهلت بده. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. بیگمان نزد ما غلهای گران و آتش سوزان است و طعامی است گلوگیر و عذابی است دردناک. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. روزی که زمین و کوهها سخت به لرزه می افتند و کوهها به توده های ریگ روان مبدل می گردند. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. ای مردم، بیگمان ما به شما پیامبری را فرستادیم که بر شما گواه است، چنانچه به سوی فرعون پیامبری را فرستاده بودیم. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. ولی فرعون به آن پیامبر نافرمانی کرد، بنابراین او را سخت گرفتار ساختیم. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. در صورتی که با کفر خود دوام دهید، اگر همچون فرعون در دنیا گرفتار ساخته نشدید، پس چگونه از عذاب روز خلاصی حاصل می کنید که کودکان را شدت عذاب آن پیر می سازد؟ السماء منفطر به كان وعده مفعولا. آسمان بدان روز شکافته می شود و وعده خدا تحقق یافته نیست. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. بیگمان این پندی است، بنابراین هر که بخواهد راه را به سوی پروردگارش برگزیند. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحیم. بیگمان پروردگارت می‌داند که براستی قریب 2 ثلث شب یا نصف آن یا ثلث آن را برای عبادت میخیزی و نیز گروهی از کسانی که با تو هستند. خداوند شب و روز را اندازه می کند. او دانست که شما حساب دقیق آن را گرفتن نمی توانید، بنابراین شما را به رحمت خود بخشید. پس هر قدری از قرآن را که به شما آسان است بخوانید. خدا دانست که بعضی از شما بیمار خواهند شد و دیگران در زمین سفر می کنند و از فضل خدا می جویند و دیگران در راه خدا می جنگند.
پس هر قدری که از آن به شما آسان باشد بخوانید، نماز را به تمام و کمال ادا کنید، زکات را بپردازید و به خداوند قرض بدهید، قرض حسنه، و هر خیری را که برای خود از پیش میفرستید آن را نزد خداوند مییابید. این بهتر است و مزد بزرگتر دارد. از خدا آمرزش بخواهید، بیگمان خداوند آمرزگار و مهربان است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بی اندازه مهربان، نهایت باره. یا ایها المدثر قم فانذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. ای رو پوش بر خود پیچیده، برخیز و جهانیان را بیم بده و پروردگار خود را تعظیم کن و جامه‌های خود را پاکیزه ساز و از پلیدی بپرهیز و بر کسی منت مگذار که چشم داشتی بیشتری از آنچه داده‌ای داشته باشی و برای پروردگارت شکیبایی کن. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. هنگامی که در سور دمیده شود، پس آن روز دشوار است که بر کافران آسان نیست. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. مرا و کسی را که آفریده ام تنها بگذار. با او مال فراوان ارزانی کردم و پسران حاضر و آماده. با او زندگی مرفه فراهم آوردم. باز هم طمع دارد که بر آن بیفزایم. به هیچ صورت نه، زیرا او به آیات ما بسیار معاند است. سأرهقه صعودا. به زودی او را به مشقت‌های جانکاه روبرو می سازم. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر. بیگمان او اندیشید و قرار صادر کرد. پس مرگ بر وی که چی قرار صادر کرد، باز هم مرگ بر وی که چی قرار صادر کرد. او بعدا نظری انداخت، باز روی ترش کرد و چین بر جبین افگند، باز رو گردانید و تکبر ورزید و باز گفت این چیزی نیست جز جادویی که مؤثر می شود، این چیزی جز کلام بشر نیست. سأصليه سقر وما أدراك ما سقر. به زودی او را به دوزخ می افکنی و چی چیز به تو فهماند که دوزخ چیست. لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19. آتشی است که نه چیزی را باقی می‌گذارد و نه کسی را رها می‌کند، نابود کننده است برای بشر. بر آن 19 فرشته عذاب مقرر است. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب
أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. و مؤکلان دوزخ را جز فرشتگان نگماشتید و تعداد ایشان را صرف برای آزمایش کافران معین کرده ایم تا اهل کتاب یقین حاصل کنند و ایمان مؤمنان تقویت شود و شک نزد اهل کتاب و مؤمنان باقی نماند و تا آنانی که در دلهایشان مرض است و کافران بگویند خداوند به این مثال چی اراده کرده است. بدین ترتیب خداوند هر کسی را که بخواهد گمراه می کند و هر کی را بخواهد رهیاب می گرداند. شمار لشکریان پروردگارت را جز خود او هیچ کس نمی داند و این جز هوشداری برای بشر نیست. كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. نخیر، قسم به ماه و قسم به شب هنگامی که پایان یابد و قسم به صبح چون روشن شود. بدون شک دوزخ یکی از اموری بزرگ است، اخطاری است برای بشر، برای هر کی از شما که بخواهد از حد اعتدال پیش برود یا از آن عاقب بماند. كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر. هر کس در گرو اعمال خود است جز یاران دست راست که ایشان در باغ‌ها یعنی بهشتند میپرسند از احوال مجرمان که چی چیز شما را به دوزخ درآورد؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. میگویند ما از نمازگزاران نبودیم و نبودیم به حالتی که مسکینی را طعام بدهیم و پیوسته هم نشین کسانی بودیم که به فکر از بین بردن حق بودند و همواره از روز جزا انکار می‌ورزیدیم تا اینکه یقین یعنی مرگ به سراغ ما آمد. فما تنفعهم شفاعة الشافعين. لذا امروز شفاعت هیچ شفاعتگری به ایشان مفید نمی شود. فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة. پس چی شده ایشان را که از پند رو میگردانند؟ گوی خران رم خورده اند که از شیر رم برداشته اند. در حقیقت هر یک از ایشان میخواهد برایش صحیفه های سرگشاده داده شود. نه خیر، بلکه ایشان از آخرت نمیترسند. كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره. نخیر، یقینا این قرآن پندی است، پس هر کی بخواهد از آن پند میگیرد. وما يذكرون إلا
أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. و هیچ کس پند نمیگیرد جز آن که خدا بخواهد و اوست سزاوار تقوا و اهل آمرزش. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بی اندازه مهربان نهایت بارحم. لا اقسم بیوم القیامة ولا اقسم بالنفس اللوامة. قسم میخورم به روز قیامت و قسم میخورم به نفس ملامتگر که برانگیخته میشود. ایحسب الانسان ان لن نجمع عظامه. آیا انسان میپندارد که استخوان‌های او را دوباره جمع نخواهیم کرد؟ بلی قادرین علی ان نسوی بنانه. آری قادریم به این که حتی سر انگشتان او را به شکل اول آن برابر کنیم. بل یرید الانسان لیفجر امامه. بلکه انسان میخواهد به وسیله انکار از قیامت خود را از قید پابندی به احکام شریعت خلاص کند تا در دوره زندگی که پیش روی دارد آزادانه به اعمال ناشایسته دست یازد. یسأل ایان یوم القیامة. از این رو با انکار میپرسد چی وقت رستاخیز میشود؟ فاذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الانسان يومئذ أين المفر. آری هنگامی که چشم خیره شود و ماه تیره گردد و خورشید و ماه با هم جمع کرده شوند، در آن روز است که انسان میگوید پناهگاه کجاست؟ كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر. هرگز نه، پناهگاهی وجود ندارد و تنها قرارگاه در آن روز به سوی پروردگار توست. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. در آن روز انسان به آنچه از پیش فرستاده یا به عقب گذاشته خبر داده می شود. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. بلکه انسان بر خویشتن بینا می باشد اگرچه عذرهای خود را پیش کند. لا تحرك به لسانك لتعجل به. زبانت را به خواندن قرآن حرکت مده تا بدین وسیله با آن شتاب کنی. إن علينا جمعه وقرآنه. واقعا جمع نمودن آن و جاری شدن آن بر زبان تو بر عهده ماست. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. پس چون آن را خواندیم خواندن آن را پیروی کن. ثم إن علينا بيانه. سپس بیگمان توضیح آن نیز بر عهده ماست. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. نه چنان است که شما میپندارید، بلکه زندگانی عاجل یعنی دنیا را دوست دارید و زندگی آخرت را به یک سو میگذارید. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. در آن روز ای بسا روحها که شاداب و تر و تازه است و به سوی پروردگار خود نظاره کنانند. و وجوه یومئذ باسرة تظن ان یفعل بها فاقرة. ای بسا روحها در آن روز در هم کشیده است، تو گویی که بر آنها بلیه کمر شکنی آمده نیست. کلا اذا بلغت التراقی وقیل من راق وظن انه
الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. نه چنان است که میپندارید هرگاه جان به لب برسد و گفته شود کیست افسون خان، و چنین میپندارد که این لحظات جدایی است و از شدت درد جان دادن ساقهای پاها با هم یک ساق به ساق دیگر بپیچد. سمت حرکت در آن روز به سوی پروردگار توست. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. چون نه حق را تصدیق داده و نه هم نماز خوانده، بلکه دروغ گفته و از حق روی برتافته و باز به سوی خانواده خود خرامان رفته است. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. افسوس است به حال تو و باز افسوس است و سپس افسوس است به حال تو و باز افسوس است. أيحسب الإنسان أن يترك سدى. آیا انسان میپندارد که به حال خودش واگذاشته میشود؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. آیا نطفه از منی نبود که در رحم ریخته می شود؟ سپس پارچه خونی بسته بود و باز خداوند او را آفرید و برابر کرد. سپس از او آن دو جوره مرد و زن را به میان آورد. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. آیا این خدایی که همه این کارها را کرده است قادر نیست که مردگان را زنده کند؟ بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بی اندازه مهربان نهایت با رحم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. آیا بر انسان دوره از زمان گذشته است که چیز قابل ذکر نبوده است؟ إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. بیگمان ما انسان را از نطفه در هم آمیخته آفریدیم تا او را بیازماییم و از این رو او را شنوا و بینا گردانیدیم. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. ما به او راه را نشان دادیم. اکنون به اراده خودش مربوط است که سپاسگزار می شود یا ناسپاس. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. در عین حال ما واقعا برای کافران زنجیرها، غلها و آتش سوزانی را آماده ساخته ایم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. برعکس نیکوکاران بیگمان از جامی می نوشند که مزاج آن یعنی طعم آن کافور است. عینا یشرب بها عباد الله یفجرونها تفجیرا. چشمه‌ای که از آن بندگان خدا می نوشد و به گونه‌ای که بخواهند آن را جاری می سازند. یوفون بالنذر و یخافون یوما کان شره مستطیرا. نذرهایشان را به جا می آورند و از روزی که مشقت آن فراگیر است می ترسند. و یطعمون الطعام على حبه مسکینا و یتیما و اسیرا. و طعام را با وجود محبت به آن به مسکین، یتیم و اسیر می دهند.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. میگویند ما به شما یقینا خاص به خاطر خدا طعام میدهیم، از شما نه پاداشی میخواهیم و نه هم سپاسی. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. بیگمان ما از پروردگار خود میترسیم، از روزی که نهایت زشت و بی اندازه دشوار است. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. سپس خداوند ایشان را از شر آن روز نگه داشت و ایشان را به تازگی و شادمانی روبرو ساخت. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. و ایشان را به سبب صبرشان بهشت و لباسهای حریر پاداش داد، در آن بر تختها تکیه زده اند، نه گرمی آفتاب را در آن میبینند و نه هم سردی شدید را. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذلیلا. و سایه های آن به ایشان نزدیک است و میوه های چیده شده آن به گونه کامل آماده است. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا. به ایشان همه چیز به ظروف نقره‌ای و جامهای بلورین پیشکش می شود، بلور سیمین، و در عین حال اندازه این خوراک ها و نوشاک ها را نیز خودشان به گونه دقیقی تعیین کرده اند. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبیلا. در اینجا چنان جام نوشانده می شوند که مزاج آن یعنی طعم و کیف آن زنجبیل است. عینا فیها تسمى سلسبیلا. چشمه در آنجا که سلسبیل یعنی گوارا و خوشطعم نامیده می شود. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. و بر ایشان از جوانانی که همیشه به همین حالت اند گشت و گذار می کنند، اگر آنها را ببینی می پنداری که مرواریدهای غلطانند. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. چون به آنجا بنگری نعمتها و ملک بزرگ یعنی وسیع را میبینی. عالیهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. بر ایشان جامه های نازک سبز ابریشمین و دیبای استبر است و چوری های نقره‌ای پوشیده اند و پروردگارشان به ایشان از شراب خالص می نوشاند. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. حقا که این پاداشی است برای شما و کوشش شما مقبول و مایه خوشنودی ماست. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. بیگمان ما قرآن را بر تو به گونه تدریجی نازل کردیم. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. پس به حکم پروردگارت شکیبا باش و به هیچ گناهکار و ناسپاسی از ایشان گوش فرا مدی. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
و نام پروردگارت را صبحگاهان و شامگاهان یاد کن. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. و شب هنگام او را سجده کن و در طول شب او را تسبیح بگوی. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. بیگمان اینها زندگانی گذران دنیا را دوست می دارند و روز شدید را پشت سر خود می گذارند، یعنی آن را فراموش می دارند. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبدیلا. ما ایشان را آفریدیم و آفرینششان را مستحکم گردانیدیم و چون بخواهیم ایشان را به گروه دیگر تبدیل میکنیم، یعنی ایشان را از بین میبریم و گروه دیگری به جای ایشان میآوریم. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. واقعا این پندی است، پس هر کی میخواهد راهی را به سوی پروردگار خود بگیرد. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. و شما چیزی نمیخواهید مگر اینکه خداوند بخواهد. بیگمان خداوند دانا و با حکمت است. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. هر کسی را که بخواهد به رحمت خود داخل میگرداند و برای ستمگاران عذاب دردناکی را آماده کرده است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بی اندازه مهربان نهایت بارش. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع. قسم به فرستاده شده های پیاپی و به هم پیوسته و به آنها که به شدت هجوم می آورند. قسم به نشر کنندگان که به گونه نشر می کنند و قسم به آنها که به گونه روشنی جدا می کنند و قسم به آنها که پند را القا می کنند برای اینکه عذری باشد یا بیمی. بیگمان آنچه به شما وعده داده شده عملی شده نیست. فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت. پس چون ستارگان ناپدید شوند و چون آسمان شکافته شود و هنگامی که کوهها برکنده و هموار شوند و هنگامی که به پیامبران میعاد مقرر شود. لأي يوم أجلت ليوم الفصل. برای کدام روز این چیزها به تعویق افتاده؟ برای روز فیصله کن. وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين. چه چیز به تو آموخت که روز فیصله کن چیست؟ وای در آن روز بر تکذیب کنندگان حق. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين. آیا پیشینیان را به سبب اینکه از حق انکار کردند هلاک نکردیم؟ سپس آیندگانی را که از آنها پیروی کنند در پی ایشان میفرستیم. آری با مجرمان چنین رفتار میکنیم. وای در آن روز بر تکذیب کنندگان حق. ألم نخلقكم من ماء مهين
فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبین. آیا شما را از آب ناچیزی نیافریدیم سپس آن را در آرامگاه محفوظ قرار دادیم تا مدت معینی پس ما توانستیم آن را انجام دهیم پس چی خوب تواناییم تا رستاخیز را برپا کنیم وای در آن روز بر تکذیب کنندگان حق. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين. آیا زمین را محل اجتماع انسانها قرار ندادیم هم برای زندگان و هم برای مردگان و در آن کوههای استوار و بلند را قرار دادیم و به شما آب گوارای نوشانیدیم وای در آن روز بر تکذیب کنندگان حق. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ظل ذي 3 شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر ويل يومئذ للمكذبين. به ایشان گفته می شود به سوی همان چیزی که همواره از آن انکار می کردید بروید به سوی سایه‌ای که 3 شاخه دارد سایه‌ای که نه آرام بخش است و نه از شعله تند آتش جلوگیری می کند آتشی که هر آن از خود شراره‌هایی به بزرگی قصر پرتاب می کند گویی آن شراره‌ها قطاری از اشتران زردرنگ است وای در آن روز به حال تکذیب کنندگان حق. هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين. این روزی است که سخن نمیزنند و نه برایشان اجازه داده می شود تا عذرخواهی کنند وای در آن روز به حال تکذیب کنندگان حق. هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين. این روز فیصله کن میان حق و باطل است که شما و پیشینیان را جمع کرده ایم اگر حیله یعنی چاره دارید آن را به کار برید وای در آن روز به حال تکذیب کنندگان حق. إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين. برعکس نیکوکاران در میان سایه های آرام بخش و کنار چشمه ها به سر می برند و از میوه هایی که دلخواهشان است برخوردار می باشند بخورید و بیاشامید به گوارایی به سبب اعمالی که در دنیا انجام می دادید بیگمان ما نیکوکاران را چنین پاداش می دهیم وای در آن روز به حال تکذیب کنندگان حق. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين. ای ستمگاران بخورید و برخوردار شوید در این دوره محدود آری شما واقعا مجرم می باشید وای در آن روز به حال تکذیب کنندگان حق.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين. و هنگامی که به ایشان گفته شود رکوع کنید رکوع نمی کنند. وای در آن روز به حال تکذیب کنندگان حق. فبأي حديث بعده يؤمنون. پس آیا بعد از آن که قرآن را قبول ندارند به کدام سخن ایمان می آورند؟